روز بخیر بیننده‌های عزیز، برنامه نویدی بомдодӣ رو با آخرین خبر و گزارش‌های تاجیکستان و جهان من شهلای عبدالله تقدیمتان میکنم. امروز 17 آگوست است و ساعت در دوشنبه 11. نخست توجه کنید به سرخط خبرهای روز. ارزش خدمت آلترناتیوی در ارتش مуайян شد. تولوع از افغانستان به تاجیکستان و ازبکستان 45 پرواز انجام شده است و در تاجیکستان تعداد فوتیده‌ها از کرونا ویروس به 124 نفر رسید. ارزش خدمت آلترناتیوی در ارتش تاجیکستان را که 1 ماه طول خواهد کشید مуайян کردند. بنا به قرار نوی حکومت تاجیکستان نرخ این نوی خدمت سربازی 420 نشان دهنده برای حساب ها است که به 25200 سومانی برابر می باشد. در این باره پایگاه یارتجی روز 16 آگوست خبر داده نوشت قرار حکومت را رئیس جمهور امام علی رحمان هنوز 30 ایول امضا کرده بود ولی آن نو دسترسی رسانه ها شد. در تاجیکستان قانون درباره عهدهداری حربی و خدمت حربی را در پایان ماه январи امسال اصلاح کرد و موافق آن مفهوم خدمت آلترناتیوی جاری شد. بنابراین هر سال تا 10% جوانان سن خدمت به ارتش جلب شده. آنهایی که نمیخواهند خدمت کنند با پرداخت مبلغ و تمرین 1 ماه صاحب بلیط حربی خواهند شد. شمار جوانانی که خدمت آلترناتیوی را میتوانند سپری کنند هر سال از طرف حکومت مуайян میگردد. جوانانی که پول خدمت آلترناتیوی را پرداختند ولی در موسم جلب به ارتش جای نمیرسد در موسم دیگر به خدمت 1 ماه میگیرند. تا آن زمان افرادی که پول خدمت آلترناتیوی را پرداختند به ارتش برده نمیشوند. بنابر تغییرات وارد شده به قانون سربازی جوانانی که کافدراهای نظامی را ختم میکنند تنها پس از 12 ماه خدمت در ارتش صاحب رتبه افسری احتیاطی خواهند شد. در گذشته ختم کرده های دانشگاه هایی که دارای کافدراهای حربی بودند با اشتراک در دوره های 40 روزه صاحب بلیط حربی شده رتبه می گرفتند. همچنین من بعد تنها شخصان به نهادهای دادگاهی دادستانی مبارزه با کورپسیا گمرک و خدمات اجرا به کار قبول کرده می شوند که خدمت حربی کردند. موضوع جلب جوانان به ارتش در تاجیکستان سالها باز داغ میماند. شرایط نامناسب، بدرفتاری با سربازان و مهترسالاری، ددفشینه و مرگ جوانان در قسم‌های حربی از سبب‌های اصلی سرکشی جوانان از خدمت در ارتش تاجیکستان گفته می شود. سلام، اگر خط و خبر می خواهید ما داریم. نوید بомдодӣ، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن، فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید. تلویزیون تولوع شبکه معروف خبری در افغانستان با تکیه به منابعش اطلاع داد که شب 15 آگوست از این کشور به تاجیکستان و شهر ترمیز ازبکستان 45 پرواز انجام شده است. شبکه در حالی که از کسی یا نهاد نام نبرد روز 16 آگوست ادعا کرد که 18 پرواز به تاجیکستان صورت گرفت. منابع رادیو آزادی در کمیته حالت‌های فوق‌العاده تاجیکستان روز 16 آگوست گفتند که از افغانستان 3 هواپیما و 2 چرخبال 143 نظامی را آوردند. آژانس اطلاعاتی آزیا پلوس نیز در صفحه خود در تلگرام از قول دفتر مطبوعاتی وزارت کارهای خارجه نوشت تنها 2 هواپیما از افغانستان به تاجیکستان فرود آمده برگشتند ولی مسافرانشان ماندند. مقامات تاجیکستان به طور رسمی اظهارات پخش نکردند. جانب ازبکستان خبر داد که 1 هواپیمای نظامی افغانستان را هنگام گذشتن از سرحد در سرخاندریا زده افکندند. فرار منصبداران و نظامیان و مردم عادی از افغانستان در 1 روز اخیر و بعد به کابل وارد شدن اعضای طالبان افزود. پرزیدنت اشرف غنی هم با بعضی از همراهانش فرار کرده است. پیشتر گفته میشد او اول به دوشنبه آمده سپس به عمان رفته است. وزارت امور خارجه تاجیکستان روز 16 آگوست در اعلامیه رسمی فرود هواپیمای غنی را در دوشنبه انکار کرد. ادیب روز زبان تاجیک تیمور زلفقاروف به سن 85 رسید. حالا این نویسنده در زیر شاخه‌های چنارهای بزرگ در زمچرود مشغول انشای اثرهای نوش می باشد. هرچند 50 سال عمرش را در مسکو روسیه گذرانده است اما میگوید همکنون به آرزوی دیرینش یعنی گوشه‌نشینی در مغز کوههای خاموش رسیده است. همکارمان اسکندر فیروز برای شادباشی به نزد او رفته بود و نخست پرسید که چرا این محل را انتخاب کرده است. Знаете, Будда сказал, что
После 50 лет уже нельзя жить в обществе, в городах. Надо уходить к корням дерев. هنوز بودا گفته بود که بعد از 5 سالگی نباید در شهرها زیست و باید به ریشه ها و اصل خود برگشت. استاد بزرگ ما لیو تولستوی هرچند پایبند سنت های آیلوی بود و در تمام جهان به حرفهایش گوش می‌دادند، خواستار نزدیکی بیشتر با طبیعت بود. در نهایت وی از زندگی پردبدبه فرار کرد، اما کمی دیر کرده بود و به زودی به حق پیوست. در 30 سال از لیو تولستوی بزرگترم و توانستم مسکویلیان را زودتر درک کنم. بزرگ شهری که انسان را به کامش فرو میبرد. میخواستم به اصل طبیعی، زمین و چشمه ها، جانوران و پرنده ها و درختان و نزد بزها و چوپان ها برگردم. همیشه از توانایی بزهای کوهی در حیرت بودم که چرا آنها از بالای هیچ یک کوهپاره سرازیر نمی شوند. کاش اگر انسان ها چنین قابلیت می داشتند. وزارت تندرستی تاجیکستان خبر می‌دهد که دوام شبانه روزی اخیر در تاجیکستان 54 حالت نوی گرفتار شوی شهروندان با بیماری کرونا ویروس نوی کووید 19 به قید گرفته شد و اینچنین از بیماری مذکور 1 نفر فوتید. در مجموع به اطلاع این وزارت از اولیه به قیدگیری تا امروز 17 آگوست در کشور 16175 نفر گرفتاران سرایت کرونا ویروس نوی کووید 19 به قید گرفته شده است. مقامات میگویند بیش از 96% شفا یافتند، ولی شبهه ها در مورد درستی امور رسمی در کشور همچنان باقی است. مقامات در هایتی، یک کشور جایگیر در منطقه کاریب، گفتند که شمار قربانیان زلزله با شدت 7.2 درجه ریختر تا 1400 نفر افزایش یافت. زمین لرزه صبح 14 آگوست رخ داد و برای قبول ضرردگان فعلا بیمارستان‌ها دشواری میکشند. مسئولین میگویند با 5700 مجروح شدگان کمک طبی رسانیدند و حدس میزنند که شمار فوتیدگان هنگام تازه کردن خرابه‌ها شاید زیاد باشد. همکارم عبدالله اشرف تفصیلات بیشتر دارد. در پی زمین لرزه خرابی آور بیمارخانه‌های هایتی روز یکشنبه پر از مجروح بود. بنابر آمار دسترس شده از شب یکشنبه نزدیک 1300 نفر فوتیدند و این رقم در حال افزایش است. ضربه اساسی زمین لرزه به شهر جنوبی لکویت و اطراف آن راست آمد. مقامات تلاش کردند تا زمان طوفان گریس طبیبان را به منطقه‌های بیشتر آسیب دیده انتقال بدهند. کلیسا و مهمانخانه ها و بیمارخانه و مکتب ها ویران یا قسما خراب شده‌اند. دیوارهای یکی از زندانها از زمین لرزه شدید فرو ریخت. با کمک همسایه کشور خود جمهوری دومینیکن و مکزیک شتافتند و غذا و مواد طبی را انتقال دادند. کلمبیا به هایتی تیم‌های نجات بخش را فرستاد. امریکا ذخیره و مهمات و هم تیمی 65 نفره نجات بخشان را فرستاد که با دستگاه‌های ویژه جستجوی آدمانی در زیر آوار مانده را کمک می‌کنند. بخش یک روز تاریخ را همکارمان خیرامان به قازاده تقدیمتان می‌کند که مهمترین تحولات تاریخی در روز 17 آگوست را فرا می‌گیرد. 17 آگوست سال 2018 یک پژوهش نشان داد که درآمد شرکت‌های مخابراتی تاجیکستان در 5 سال گذشته از 600 تا 300 میلیون دلار کم شده است. دخالت دولت و کار آنها، اندازبندی شدید و تاثیر تحریم‌های روسیه به درآمد مهاجران تاجیک عامل‌های اساسی این حالت عنوان شدند. 17 آگوست سال 2017 20 سازمان جمعیتی تاجیکستان از استفاده وسیع انگشت سنگ در صنعت کشور هشدار دادند و گفتند که این سوزشواری در اصل مانع رشد اقتصادی سبز یا از جهت اکولوژی بی‌ضرر می شود. بحران انرژی تاجیکستان مقامات را وادار کرد که کار اکثر کارخانه‌های صنعتی کشور را با انگشت برهماند. 17 آگوست سال 1936 زادروز نویسنده روس زبان تاجیک تیمور زلفقارف است. مؤلف بازگشت خواجه نصرالدین الفی مرجانی و ده‌ها اثر و فیلمنامه‌های دیگر در آمیزش تحولات تاریخی و معاصر از نقش انسان و رسالت آن بحث می‌کند. منقدان زلفقارف را درویش و حکیم می‌نامند که اذیت‌های دنیا را به دوش خود گرفته و انسان و حکیمانی دور جامعه محبت و عدالت می‌پوشاند. بانک ملی تاجیکستان ارزش سامانی را نسبت به اسعار خارجی برای امروز 17 آگوست چنین اعلام کرده است.
бинандаҳои азиз, ин буд хабару гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳон ки дар барномаи Навиди бомдодӣ тақдиматон шуд. Матлабҳои моро дар вебсайти радиозодӣ ва ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. То барномаи баъдӣ, худо нигаҳдор.